الو داداش یوسف، من هایدم. هایده چطوری؟ خیلی خوبم. گوشی رو بدیم به زلیخا، کارش دارم. چطوری حرف بزن آخه؟ با نادیا رفته دیگه اینجا نیست. باشه وایسا شماره نادیا رو بدم. نه خودم شماره نادیا رو دارم. فقط یه چیزی، باش حرف زدی بگو برگرده بیاد اینجا. برگرده بیاد اینجا؟ راستش خیلی با ماهرخ دوست شدن. از وقتی رفته بدون اون نمیخوابه. آخه بیچاره. شما مشکلی دارین؟ منظورت چیه؟ یعنی این که اصلا احساسات بقیه رو نمیفهمین. خب شما برو بیاریش دیگه. چطوری؟ اون دیگه الان با نادیا دوست شده. همین که منو ببینه میگه برو یوسف، تو کی هستی؟ خب بهش بگید که کی هستی. آره من از چیزی نمیترسم، ولی جالب نیست کسی باور میکنه که به خاطر ماهرخ رفتم دنبالش. چی شد؟ هیچی، من باش حرف بزنم. آره بزن. آخرشم اینو بگو که صبح بیاد. بهش بگو که ماهرخ به خاطر اون مدرسه نرفته. چرا؟ ای بابا وقتی کل شب بیدار باشه پس کی بخوابه؟ صبح کی بره مدرسه ها؟ حتما بهش میگم. حرف بزن فعلا. یه لحظه. بله. اسمی از من نبری. حتما. فعلا. فعلا. ببین اون خونه‌ای که اونجاست، اونجا 2 عاشق زندگی میکنن. ازدواج عاشقانه کردن، برای همدیگه میمردن. اصلا مرده بودن. به موقع دکتر نجاتشون داد، وگرنه خب یه عالمه قرص خواب خورده بودن. یه نامه با هم نوشته بودن که تو این دنیا هیچ کس نذاشت به هم برسیم. برای همین اونجا به هم میرسیم. اونجا یعنی بالا. بعدش چی شد؟ چی بشه؟ دکترها گفتن نه، 2 به هم میرسین. اونا رو به هم رسوندن. وقتی هم که نجات پیدا کردن خانواده‌شون هم قبول کردن. یعنی ازدواج کردن. چقدر خوششانس، نه؟ دقیقاً 15 روز پیش اون دختره بازم قرص خواب خورد. این دفعه برای چی؟ چون نمیخواست دیگه با اون زندگی کنه. میگه هیچ کاری نمیکنه. تموم روزا فقط از عشق حرف میزنه. اون آدمایی که اونجا زندگی میکنن اونام ازدواج عاشقانه کردن از 50 سال قبل. هنوزم دست همدیگه رو میگیرن. میگن وقتی که مردیم دست همو ول میکنیم. من این قدی بودم، از اون موقع میدیدمشون. تو هم همینقدر دوستش داری دیگه، مگه نه؟ اون که همینقدر میخوادت، جونشو برای تو به خطر انداخته. کی جونشو میگیره؟ زلیخا دیگه. تو اینقدر میشناسیش؟ من با چشمای خودم دیدم. اسم تو که میگفت سرخ میشد. منم با چشای خودم دیدم. تو هم وقتی اسمشو میاری سرخ میشی. دروغ نگو. این دفعه توی دردسر بزرگ میندازمت. خیلی خوب. حالا به جون یوسف قسم بخور و بگو که عاشقش نیستی. من سردم شده، بریم.
شمایید؟ زلیخا کجاست؟ ببینید دارید قانون رو زیر پا میذارید. اینجوری براتون گرون تموم میشه. بزنید استخونای این عوضی رو بشکنی. من بهت التماس میکنم که باهاش کاری نداشته باش. من خونه نمیام بابا. اگه برای بردن دخترتون اینقدر آدم با خودتون آوردین، منم با خودم فکر میکنم شما دخترتون رو عروس نکردین بلکه فروختین. این بی همه چیزو بندازید تو ماشین. که ای بابا بیاداری میکنی؟ برو تو ماشین. نکن امی. همتون گمشید بیایی از اینجا. نمیام. جایی نمیام. یوسف این وقت شب کجا داری میری؟ میرم پیش تاج بابا. حس میکنم یه چیزی شده. گوشی تاج خاموشه، نادی هم جواب نمیده. حتما خوابیدن. نه بابا، به دلم افتاده چیزی شده. چیزی شده؟ چی شده؟ اینو نمیدونم. موتور رو ببرم؟ سویچشو میارم. خیلی مراقب باش. باشه. چی شده؟ باباش اومده بود خونمون با اسلحه و کلی آدم. عمران مقیس هم همراهشون بود. بردنش؟ آره. ببین یوسف، تنها نرو. اونا بوی از انسانیت نبردن، میگیرن میکشنت. اونا کی بودن نادیا؟ بگو دیگه. برای چی اومده بودن سر صدا میکردن؟ تو هم زخمی شدی؟ رو تو هم دست بلند کردن؟ اون دختر دیگه کی بود؟ چرا به زور میخواستن ببرنش؟ اون دختر خودشون بود. نه خیر، فرار نکرده بود. اون داشت برای حق واقعی خودش میجنگید. آها فهمیدم، پس فرار کرده. تو رو خدا اگه یه دختری برای نجات جونش از خونه بیرون اومد، خواهشاً نگین که اون فرار کرده، بهش تهمت نزنید. میفهمین دارم چی میگم؟ منو تنها بذارید. من واقعا هیچ جوابی برای سوالای شما ندارم. الو، من هایدم زلیخا. هایده. گوشی رو بده به زلیخا حرف بزنه. نتونست که فرار کنه، رفتش. واقعا؟ بازم رفت؟ از حرفای داداش یوسف معلوم بود که میاد دنبالش و میبرتش. پدر و برادرت اومدن اینجا و بردنش.